سلام به همه، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز قرار روی صفحه کارت که باقی مانده جلسه قبل بود کار کنم. توی جلسه قبل قرار شده بود که من با استفاده از توابع بایزر روی شیپ بوتون بار صفحه کارت کار کنم که با تکیه بر کوادراتیک بایزر دونستم کار رو در بیارم. واسه این کارم خیلی ساده یه دونه Object Expression تعریف کردم که اینترفیس شیپ رو ایمپلمنت کرده و با استفاده از با ترکیب از توابع که توی کلاس پف هستش این شکل رو در بیارم. فکر نکنم توضیح بیشتر نیاز باشه، چرا که بیشتر توی این مقدار دی اعدادا حدس و آزمایشه. یه مقدار میدین تغییر میدین تا نتیجه مد نظرتون در بیاد. و یه مورد دیگه که از جلسه قبل باقی مانده بود و مشکل بود این که چطور پروداکت ایمیج رو تغییر بدیم که هم بتونیم توی صفحه پروداکت ازش استفاده کنیم، هم توی صفحه پروداکت که این صفحه است و صفحه کارت. این ایده ای که واسه حل این مشکل دارم اینه که من اومدم توی پیاده سازی واسه پروداکت ایمیج عکس رو اسکیل آپ کردم و به بک‌گراند یه دونه پدینگ دادم. میشه با ریورس کردن این فرایند مشکل رو حل کرد به نظرم. اینکه بذاریم ایمیج همون اسکیل خودش بمونه و بک‌گراند رو اسکیل دان کنیم و واسه اینکه عکس هم کل بک‌گراند رو پوشش بده از کانتنت اسکیل استفاده میکنم. کانتنت اسکیل کراپ نه کراپ کار نکرد، احتمالا اینساید کار کنه. اینم چیزی نبود که انتظارشو داشتم. فیت رو هم تست کنیم. این مقدار پدینگ رو هم حذف کنیم، شاید مشکل از اینه. فیل باوندز نه، مشکل از خود تصویر هستش که فکر کنم از اطراف یه سری فاصله داره. اینو تست کنیم. آره، واسه این مشکل هم که چاره ای نیست جز اینکه اسکیل آپ رو بذاریم بمونه. این رو به حالت قبلی برمیگردونم. حالا بخوام این مشکل رو حل کنم، یه ذره مقدار اسکیل آپش رو
ماپش رو کمتر کنم ببینم چه اتفاقی میفته. شاید با این کار بشه تا حدود شکل رو فیت کرد. حالا این کار خیلی هم درست نیست. بذار ببینم. واسه این روی همون استراتژی قبل فکر کنم به نظرم پدینگ رو بعد از بک‌گراند قرار بدم ببینم چه اتفاقی میافته. محتوا رو پدینگ میده. یا باید یه دونه پدینگ اینجا داشته باشم یه مقدار کم داشته باشه، مثلا 4. واسه این یه ذره بیشتر فکر کنم ببینیم. مشکل اینه که عکسی که داریم از 4 طرف فاصله داره. اسکیل آپش کنیم، اینجا پدینگ بدیم، حالا از اون طرف هم میخوام پدینگ میدم بهش کاستومایزیبل باشه و به طور دیفالت همون 24 نباشه. چیزی که مد نظرم بود این که عکس فیته و بک‌گراند رو بهش پدینگ میدیم. واسه این مشکل یک کار کنیم. واسه اینکه مطمئن بشیم همه عکس ها تو اندازه مناسبی هستند و از کنارها کات نمیخورن، بکنم با این کار بشه مشکل رو حل کرد. من به طور دیفالت بهش پدینگ 8 میدم.
حالا میشه اینو با مودیفایر هم تغییر داد و بیشترش هم کرد. ولی به طور دیفالت باید حتما 8 تا مقدار داشته باشه. واسه این که این پارامترها رو به صورت جداگانه واسه این کمپوزیبل معرفی نکنم، اضافه نکنم، اومدم یک کلاس براپر واسه این موارد ساختم. چون این مثلا کلور و اندازه کورنر یا گوشه هاش یه چیزای پارامترهایی هستن که مربوط به بک‌گراند پروداکت ایمیج هستش. به نظرم این کار مناسب تر دیدم، ولی لزومی به این کارم نبود چون تعدادشون خیلی هم زیاد نیست. این تودو رو میتونم حذف کنم و اینکه بهتره این کار رو فقط واسه پارامترهایی انجام بدین که به هم مربوطن و اصطلاحاً چیزی که خود راهنمای کمپوز هم راهنمای رسمی خود گوگل در مورد کمپوز داده، گفته که به صورت گراب بگ استفاده نکنین یا هر پارامتری دارین داخل یه کلاس قرار ندین، بلکه اونایی که به هم مربوطن رو داخل یک کلاس کنار هم قرار بدین. گراب بگ هم منظورش کیفی که توش همه چی پیدا میشه هستش. خب واسه اینم به صورت دیفالت این مقادیر رو دادم، یه دونه پدینگ 8. اول بریم سراغ صفحه پروداکت، جایی که مشکل داشت بکنم اینجاست. آره این از 24 منهای 8 گونی میشه 16 تا بدیم پدینگ مشکل حل میشه. دقیقا به حالتی که قبل داشت برمیگرد. خب کار این تمومه و میتونم کارت پروداکت آیتم که نه پروداکت ایمیج رو یه دونه کامیت امند بدم. اینجا اپتیمایز هستش. کار دیگه که فکر نکنم باقی مونده باشه من کورنر سایز و پروداکت ایمیج. خب و البته فراموش کردم و خود پروداکت ایمیج رو هم باید تو کامیتال لحاظ میکردم. حالا این دودوها رو برمیدارم فعلا. خب سراغ بقیه کار برم. به طور پیش‌فرض 8 تا هستش و به نظر میاد مناسبه. 8 مقدار مناسبیه که لازم نیست افزایشش بدیم یا افزایشش بدم.
کورنر سایزم یه ذره زیاده که فکر کنم با 12 مناسبه. بک‌گراند کلر هم که از پارامتر کمپوزیبل کارت پروداکت آیتم میگیرم و واسه بقیه مواردش تکس ها هم به نظر میاد یه ذره بالاتره که اینو با کم کردن مقدار پدینگ ساپورت کانتنت درست میکنم. اینو 8 کنم. به نظر خوبه. میمونه این قیمت رنگش سیاه باید باشه که اینجا خاکستریه. واسه این اینجا من از استایل لارج استفاده کردم مثل بولد. حالا این خودش چون لوکال کانتنت کلر داره بهتره به صورت اکسپلیسیت تعریفش کنم که قراره فوتم کالرز آن بک‌گراند استفاده کنه. همین رو واسه هدلاین کانتنت هم اعمال میکنم به صورت اکسپلیسیت باشه و اینکه میمونه بک‌گراند. یه ذره بزرگتر نشد، فکر کنم اون آپدیت نشده بود. بله فکر کنم آپدیت نشده بود، به خاطر همین دوباره این مقدارش رو بیشتر میکنم. 16 کافیه. و اینکه مکس ویف هم هستش. چیزی که میمونه فکر کنم باید این کوانتیتی تو هم ویف یا وزن فونتش تغییر کنه به سمی بولد. الان بهتر شد. و اینکه چیزی که باقی میمونه رنگ بک‌گراند لیست آیتم هستش. واسه اینم از آرگومان کالرز استفاده میکنم. لیست آیتم کالرز. میتونستم اینجا هم رنگ محتوا رو بهش بدم و کانتینر کلر رو بهش میدم. اینکه قرار فوتم دات کالرز دات بک‌گراند باشه و اینکه فکر کنم یه باید از مقدار دیفالت استفاده میکردم. بله لیست آیتم دیفالتس از object declaration لیست آیتم دیفالتس و تابع کالرز.
خب واسه هدلاین، محتوای هدلاین از food term dot colors on background استفاده میکنم. واسه trailing icon item هم یه لحظه trailing icon color. حالا اینجا عنوان آیکون کالر رو آورده. put them colors on background. واسه leading content هم put them colors on background و میمونه supporting content put them dot colors dot on background. البته واسه supporting item باید از یه رنگ خاص استفاده کنم. و اینجا میتونم آرگومان های آن بک‌گراند یا کالر رو به راحتی حذف کنم. لیدینگ کانتنت هم که نیازی نبود که بهش مقدار دهی نشه. خب کار تمومه. کار آیتم به نظر میاد تمومه دیگه. کار خاصی دیگه لازم نیست انجام بدم. فقط الان میرم سراغ کارت اسکرین و کارت کانتنت رو تکمیل میکنم. واسه این یه دونه لیزی کالندر از لیزی کالن استفاده میکنم. قرار آیتمایی بهش پس بشه و این آیتما رو داخل همینجا میسازم. wall sample cart products یه لیست از شیهای کارت پروداکت قرار بسازم. کارت پروداکت آیدی حالا 0 بک‌گراند کالر یه رنگ رید مثلا و ایمیج آیدی هم r.drawable فلان. یه کار دیگه هم میتونم انجام بدم سریع‌تره، که از سامپل پروداکت استفاده کنم و ببینم اسم دقیقش چی بود. اسم دقیق متغیر یا value product اینجا استفاده نکردم. توی صفحه هوم بود واسه ویترین آیتم کارت. ویترین آیتمز
از این استفاده میکنم و یه دونه مپ میسازم. قراره برامون مپ کارت پروداکت ها رو تولید کنه. آیدی رو برابر همون آیدی و ببینم اونجا آیدی گذاشته بودم. بله. بک‌گراند کلر رو هم برابر بک‌گراند کلر ویترین آیتم قرار میدم. ایمیج آیدی رو هم مال ویترین رو استفاده میکنم. تایتل هم همون تایتل میمونه. کوانتیتی که به صورت راندوم بهش مقدار دهی میدم. next اینتجر میان 0 تا 10 از 1 تا 10 و پرایس هم از مال ویترین استفاده میکنم. خب اینم نمونه ها. اینجا رو فعلا نگه دارم. items و داخلش کارت پروداکت آیتم استفاده میکنم و خود کارت پروداکت رو بهش پس میکنم. که البته اینجا لازم نبود این کار انجام بدم، زود بود. از پارامتر کارت کاندنت قراره بخونه. به هر حال واسه لیزی کالم از پارامترهای آپشنالش کانتنت پدینگ رو استفاده میکنم. پدینگ values جهت افقی مقدار 24 رو بهش پس میدیم و فاصله میان آیتم هاشو هم با vertical arrangement تغییر میدم. spaced by فکر کنم 8 کافی باشه. و چیز دیگه ای که فکر نکنم دیگه لازم باشه به جز این که مودیفایر رو بهش وصل کنم و سایزش رو و ویفش رو مکس کنم. یه دونه پریویو فکر کنم قبل پریویو واسه اینا هم که نه فکر نکنم چیز دیگه لازم باشه. آره یه دونه پریویو میسازم. پریو کارت کانتنت پریویو. حالا امروز نمیدونم جمینای چه شده کمک نمیکنه. انگار امروز وقت استراحتشه. اینجا سامپل کارت پروداکت رو پس میکنم. ببینیم نتیجه چطوریه.
خب عناوین چون طولانی هستش یه ذره بد فرم شده، واسه این میتونم یه محدودیت واسه عنوان بذارم، واسه هدلاین اسم آرگومان مکس لاین بود، حتی اکثر 2 تا، و اگه بیشتر از 2 تا شد overflow بود، تکست overflow. به طور پیش‌فرض مقدارش کلیپ هستش. حالا منظور از کلیپ هم کات میکنه، این الیپسیس به نظرم بهتر اون نقطه میذاره. overflow text overflow dot ellipsis. ببینیم نتیجه کار چطوریه. الان خوب شد، فقط این پدینگ ولیو به نظر خیلی زیاده. اینو 8 کنم ببینم، کلا هم ازش صرف نظر کنم شاید. به نظر میاد اگه ازش صرف نظرم کنم مشکلی پیش نمیاد، چون به طور دیفالت این لیست آیتم خودش از لبه ها پدینگ داشت. به نظر درسته. شاید واسه این قسمت تریلینگ یه پدینگ بخوره، واسه اینکه تراز باشه با بقیه صفحه ها. پدینگ وسطی هم به نظر درسته، مشکلی نیست. کار دیگه هم لازم نیست انجام بدم، به نظر این هم درسته. نمونه وصل کردن آیتم ها به هم، فقط این کوانتیتی هم به نظرم یه ذره پدینگش هم زیاده میانه بین تایتل و اون کوانتیتی. واسه اون اینو از 16 به 12 تغییر میدم. این یه ذره بهتر شد و 8 رو ببینم. این بهتره، 8 بهتره. منسجم تر دیده میشه تکس ها. خب بریم واسه ترکیب کردن این 3 بخش. بدون کمپوزیبل تعریف میکنم به نام کارت اسکرین. پارامترهایی که قراره بگیره یه دونه مودیف فایر هستش، پارامترهای اجباری تو این صفحه یه دونه on navigate to home هستش. حالا اینجا کاتالوگ نوشته ولی هوم در حقیقت
و اینکه فکر نکنم دیگه چیزی لازم داشته باشه، البته به جز بدونم نویگیت به پروداکت خواهد بود. وقتی روی آیتم ها کاربر کلیک میکنه بهتره بره صفحه اون آیتم. واسه این که تشخیص بده به کدوم آیتم، آیدی اون پروداکت رو به لامدا پس میکنیم. پارامتر دیگه فکر نکنم لازم باشه. از فود اسکافولد استفاده میکنم. اول تا بار رو ست میکنم، کارت تا بار. توی کارت اسکرین یه چیزی دیگه هم باید باشه واسه اینکه این بفهمه کدوم آیتم ها رو باید لود کنه. واسه اینم اینطوری باید فکر کنیم. وقتی توی صفحه پروداکت محصول تعدادش رو مشخص میکنه، اونا رو داخل حافظه ذخیره میکنه به صورت این مموری و وقتی به این صفحه میایم اونا رو از داخل حافظه ریلود میکنه. خب اینجا لازم نیست به صورت پارامتر چیزی رو پس بدیم به این کمپوزیبل. کارت تاپ بار هم چیز خاصی نمیگیره به جز اینکه قرار شد که این دکمه رو جدا از تاپ بار بهش اضافه کنم. واسه این از باکس استفاده میکنم و vertical heel button، تایتلش هم هوم میذارم. هوم حالا کاتالوگ هم مشکلی نیست. کاتالوگ نمونه خود باکس. واسه باکس من کانتنت الاینمنتشو مثل دفعه قبل واسه صفحه قبلی بوتوم ایند میذارم. البته اینجا بوتوم استارت خواهد بود. مودیفایر هم لازم نیست بهش پس کنم. vertical heel button هم باید یه چرخش بهش بخوره. واسه این مودیفایر از مودیفایر روتیت که داریم. روتیت center of composable increasing values result in clockwise rotation. فکر کنم این رو به اطراف میچرخونه. من چیزی که میخوام از وسط باید یه حالت اصطلاحاً هوریزونتال فلیپ باید بخوره.
فلیپ نداریم. واسه این از گرافیکلیر استفاده میکنم. روتیت بشن روی محور وای 180 درجه و باید محور روتیشن هم دقیقا وسط کمپوزیبل باشه. واسه اینم ببینم چیزی وجود داره یا نه. این که نیست. روتیشن بکنم یه پراپرتی واسه این کار بود. باید ببینم دقیقا کدومه. The offset percentage along x and y for which rotated and scaled down. این پراپرتی هم واسه روتیشن کاربرد داره، هم واسه اسکیل آپ. اینو transform origin دقیقا وسط میذارم. size 2 اینو به شکل ویف و اینم height. این تعیین میکنه از کدوم قسمت این چرخش به محور وای انجام بشه. دقیقا وسط کار. واسه اینم فکر نکنم دیگه کار دیگه مونده باشه به جز اینکه حالا اون پریویو مطمئن بشم. اون بوتون بار واسه این، چون توی عکس چیزی که من خودم میبینم اگه بخوام بوتون بار رو به صورت جدا از کانتنت تعریف کنم، موقع اسکرول به خاطر این منحنی که وجود داره محتوا کات میخوره و دید مناسبی پیدا نمیکنه. واسه این من میام از استراتژی که واسه صفحه پروداکت استفاده کرده بودم استفاده میکنم که روی پارامتر کانتنت فود اسکاپولد یه دونه باکس تعریف میکنم، پشتش محتوا رو قرار میدم و روش بوتون بار رو. واسه این که تکرار اصل درای رو نقض نکنم، میام توی فود اسکاپولد یه دونه پارامتر جدید به نام floating button bar تعریف میکنم. اینم یه دونه لامبدای کمپوزیبل خواهد بود. فقط قراره به این شکل باشه. توی صفحه پروداکت من به این شکل استفاده کردم. Introduce floating button bar. از اینجا تا اینجا رو کپی میکنم، توی فود اسکافولد میارم، بعد
این محتوایی که قراره به صورت شناور قرار بگیره اینجا میذارم. البته یه سری کارهایی هم باید حتما انجام بدم و اینجا هم خود کانتنت رو قرار میدم. حالا یه مشکلی که پیش میاد اینه که توی کانتنت لازم نیست دیگه پدینگ ولی رو ست کنم. واسه همین بهتره یه دونه کمپوزیبل جدید تعریف کنم که نسخه معمولی رو ساپورت نمیکنه، فلوتینگ بوتون داره فقط. اینجا میتونم حذفش کنم. واسه این یک کار دیگه هم میشد کرد، بهترم بود. اینکه من یه دونه پدینگ ولیوی بهش پاس بدم که فقط مقدار بوتومش رو بهش پس میکنه. در نتیجه دیگه نیازی به نگرانی بابت اینکه پدینگش اضافی هستش یا نه، یا بهتره فقط از مقدار بوتومش استفاده بشه نباشیم. این رو هم به حالت قبلی برمیگردونم. اینم لازم نیست، فقط واسه اینکه اینا با هم متمایز پیدا بشه واسه اینم اسم این رو میذارم food scaffold food floating scaffold. حالا شاید اسمش هم خیلی درست نباشه ولی خب اینجا مجبوریم یه اسم جدید انتخاب کنم. و یه دونه هم پریویو واسه این درست میکنم. food scaffold food floating scaffold preview. از فود هم استفاده میکنم و food floating scaffold. مثل مثال قبلی فقط این رو floating بوتون بر و محتوا رو هم دقیقا به این شکل قرار میدم. فقط موردی که پیش میاد اینه که بهتره به صورت پیش‌فرض این پدینگ به فلوتینگ بوتون بار اعمال بشه. حالا خودمون هم هر چقدر خواستیم میتونیم بهش بیشتر پدینگ بدیم. واسه این من از باکس به عنوان یه
wrapper استفاده میکنم تا مودیفایر و با مودیفایر پدینگ مد نظر رو بهش باز کنم. بوتون و تمام. پریویو هم ببینیم کار چطور در اومده. فلوتینگ و بوتون بار این مشکل اینجا چیزی رو از یاد نبردم. فکر نکنم چون بوتون بار قرار بود به صورت فلوتینگ باشه و پریویو هم درسته. اینو من میتونم کامیت کنم الان یا بهتره همین الان کامیتش کنم. فود scaffold add food floating scaffold. اینو میتونم ببندم. اینجا میام از food floating scaffold استفاده میکنم و اینجا از floating button bar واسه کارت بوتون بار استفاده میکنم. total price حالا به صورت فرضی مثلا اینو قرار میدم. و واسه محتوای اصلی هم کارت کانتنت رو با سامپل کارت پروداکت مقدار دهی میکنم. کارهایی که مونده اینی که مودیفایر اینو وصل کنم و به صورت فیل مکس سایز هم هستش. حالا فکر نکنم نیازم بود اینجا ولی خب اول پریویو ها رو حذف کنم بهتره، بعد پریویوی اسکرین رو بیارم. میخوام ترتیبش رو عوض کنم. کنترل شیفت رو آپو باید بزنم، یادم رفته بود. عنوان اولین کامپوزیبل تو این فایل قرارش میدم و کانتنت رو هم بهتره توی وسط قرارش بدم. حالا این تمومه.
میدونه یه پریویو بسازم. کارت اسکرین پریویو. از فوتنم استفاده میکنم و کارت اسکرین. اینم لامبداست، اینم لامبدا و تمام. و ببینیم نتیجه چی میشه. خب این که داریم میبینین یادم رفته بود این الاینش رو تغییر بدم. توی پروداکت اسکرین من اومدم واسه این یه الاین دادم واسه بوتون باری که قراره شناور باشه. واسه همین اینجا علاوه بر مودیفایر پدینگ این الاین رو هم بهش اضافه میکنم و الان نباید مشکلی داشته باشه. و درست الان مشکل حل شد. فقط این که این چرا بوتون هیل نشون نمیده. فکر کنم مقدار روتیشنش رو اضافی دادم. یا اضافی دادم یا این رو روی محور وای فکر کنم واسه فرکشن ایکسش باید به صورت کامل باشه چون قرار از سمت راست چرخش بخوره و الان 180 درجه رو بهش اعمال کنم. یه عدد کوچکتر اعمال میکنم ببینم چه اتفاقی میفته. فکر کنم به خاطر اون مودیفایری که هستش درست کردم واسه ورتیکال شدن باید یه نگاه دقیق‌تری بهش بندازم. فعلا این موردم بمونه. یه نگاه بهش میندازم. to do check into vertical modifier و یه موردی هم که الان به ذهنم رسید، من پدینگ رو اینجا بهش اعمال میکنم. حالا مشکل اینجاست که مثلا توی این مورد این پدینگ میاد میخوایم به صورت پدینگ داخلی باشه نه به صورت مارجین توی ویو سیستم. به خاطر همین به نظر بهتره که این هم پدینگ ولیو بگیره مانند کانتنت و داخل اون لامبدا تصمیم گیری بشه که چطور مصرف بشه. و الان فکر کنم
درست تره. فقط کافی اینجا مودیفایر پدینگ. مشکلی که پیش میاد من باید واسه این کار یه دونه پارامتر تعریف کنم به نام پدینگ کانتنت، چرا که پدینگی که با مودیفایر بهش اعمال کنم دقیقا شبیه رفتاری میشه که توی فود فلوتینگ اسکافولد وجود داشت. به صورت مرجین بهش اعمال میشه، نه پدینگ داخلی. پدینگ ولیوز به صورت دیفالت میذارم پدینگ ولیوز 0 باشه. واسه اینکه این به صورت داخلی اعمال بشه کافیه این قسمت پدینگ و کانتنت پدینگ بهش پاس کنم. به جای این کانتنت پدینگ استفاده کنم و مقدار دریافت از لامبدا رو بهش پاس کنم. و پریویو هم درست نشون میده. میتونم یه دونه تستم بکنم. آخرین آیتم به چه شکلی در میاد. و درسته چیزی که میخواستم. و این حالا واسه این که مطمئن بشم این پشت چیزی نمونده، این پدینگش هم من اعمال نکردم راستیتش. مطمئنا اون پشت چیزایی میمونه. واسه اینم میتونم واسه اینم مثل کامپوننت بوتون بار یه دونه کانتنت پدینگ تعریف کنم یا پارامتر کانتنت پدینگ با مقدار پیش‌فرض 0 و اونو به عنوان کانتنت پدینگ لیزی کالوم بهش پس کنم. این هم نگاه کنیم. آخرین آیتم باید کارامل سی سالت باشه. خب چک کنیم ببینیم اون آخرین آیتم کارامل سی سالت هستش یا نه.
چیزی که حدسشو میزدم. یه موردی که هم فکر کنم یادم رفت این که باید علاوه بر این اندازه بوتون بار رو هم محاسبه کنم و به عنوان بوتون پدینگ به کانتنت پس کنم. واسه این کارم میتونم از مودیفایر unSizedGenZ استفاده کنم، هرچند این روش رو داکیومنت های گوگل پیشنهاد داده که انجامش ندیم، ولی خب چاره ای نیست، اینجا باید انجامش بدم. واسه این یه دونه وار تعریف میکنم به نام بوتون بار 8 که یه دونه state mutable state با مقدار اولیه 0 هستش. اینا رو اپراتوراشو ایمپورت کنم. اپراتور set و get کافیه. ایت هایتشو بهش بدم. حالا اینجا میتونم چون مقدارش به صورت پیکسل هستش در نهایت میتونم همینجا به density independent pixel تبدیلش کنم. واسه این کارم از local density استفاده میکنم و مقدار بوتون بار هایت رو به دی تبدیل میکنم به همین سادگی. حالا واسه جلوگیری از باکسینگش از نسخه mutable int state استفاده میکنم. فکر کنم مشکل حل بشه الان. آیتم آخر باید سی سالت رو نشون بده. بله الان درست شد. الان آیتم آخری درست نشون میده و پشت بوتون بار پنهون نمیمونه. مشکل اینم حل شد، میمونه فقط رنگ تاپ بار. من توی صفحه پروداکت اومده بودم واسه اینکه اسکرول میخوره یه حالت کاتی نخوره، اومدم رنگ بک‌گراند تاپ بار رو تغییر دادم که به نظر بیاد یا اون مشکل کات خوردن رو تا حدودی پوشش بده. واسه این کار چون توی صفحه پروداکت پیاده سازیش کرده بودم واسه جلوگیری از تکرار و نقض اصل درای میام اونو استخراج میکنم. حالا قبل اون میتونم این توی پروداکت اسکرین از نسخه ساخته شده نسخه جدید اسکافولد استفاده کنم. floating scaffold
و اینجا بیام از floating bottom bar استفاده کنم و اینجا کپی کنم کافیه به طور مستقیم بهش پس کنم و الاینم لازم نیست و اینجا هم کافیه این پروداکت کانتنت رو در بیارم و بقیهش رو حذف کنم. تمام. واسه چیزی که گفتم من اومدم تو این قسمت با یه فلگ که به نام overlapped with content مشخص میکنم که کدوم بک‌گراند رو تاپ بار داشته باشه که میتونم اینو به شکل یه مودیفایر در بیارم و با توجه به پارامترش تصمیم بگیره که کدوم رنگ رو اعمال کنه. حالا میام اینو به شکل یه دونه تابع کمپوزیبل استخراج میکنم که در نهایت یه دونه مودیفایر خواهد بود برامون. اسمش هم میذارم animated background color. حالا animated overlap with animated background overlapping فکر کنم overlapped background color اسمش مناسب تره. اسم پارامترش هم میذارم is overlapped و اینجا یه دونه حالا واسه این که قراره یه دونه مودیفایر بشه یه مودیفایر stateful به این شکل استفادهش میکنم و اینجا میذارم یه مودیفایر رو خروجی میده و واسه اینکه بک‌گراند رو اعمال کنه میام از مودیفایر درو بیهایند استفاده میکنم که فقط تغییر رنگ روی فاز درو کمپوز تأثیر بذاره نه کل فازای کمپوز هزینهش کمتر باشه. اینجا میتونم overlapped background color و مقدار این پارامتر رو بخونم. حالا این لامبدا نیست این هم میتونیم حذف بشه. تمام. خب واسه این که بتونم توی صفحه کارتم از استفاده کنم اینو داخل یه پکیج جدید میذارم با نام مودیفایر و داخلش
background، حالا کلور میذارم، کلور فایل. ویزیبیلیتی مودیفایرش هم به پابلیک تغییر میدم. کار دیگه لازم نیست انجام بدم به جز اینکه جایگزینش کنم. این احتمالا حالا ایمپورت میخواد. فقط قبل از اینکه بیشتر یا نه لازم نیست بده. حالا اینم چک کنیم ببینیم مشکل که نمیخوره، درست کار میکنه. درسته. رنگ سفید به خاکستری تبدیل میشه وقتی اسکرول میشه. اسکرول از یه حدی میگذره، حالا بهتر اینطور بگیم. و یه موردی هم که خوب شد، میتونم اصلا مودیفایر از اینجا در بیارم، حذفش کنم و اینجا اعمالش کنم و نیازی به یه پارامتر اضافی نباشه. کافی اینجا بذارم وقتی مقدار اسکرول بیشتر از 24 پیکسل شد، بک‌گراند تغییر رنگ بده. و یه ذره کار رو تمیزتر میکنه. توی پروداکت اسکرین دیگه کاری باقی نمونده، فقط توی فود کارت اسکرین این مودیفایر رو قبل این کار من این استیت داخل این لیزی کالوم رو باید خارج کنم. واسه این remember lazy list state اینو به شکل یه دونه پارامتر خارجش میکنم. حالا ببینم introduce parameter state حالا میتونم بهش یه مقدار هم بدم صورت default remember lazy list state. حالا اجباری هم نیست ولی خب مشکلی هم نداره، بودنش ضرر نداره. اینم به شکل یه دونه variable توی اسکوپ کارت اسکرین تعریف میکنم تا توی تاپ بار بهش دسترسی داشته باشم. اینجا فقط کافیه مشابه پروداکت اسکرین
از overlap content overlap background color استفاده کنم و مقدارش هم بگم که وقتی مقدار سکرول بیشتر از 24 پیکسل شد حالا توی لیزی لیست فکر کنم چنین تابعی نداریم. واسه این من ببینم لیوت اینفو باید از ترکیبی از این دوتا استفاده کنم. First visible item index اگه این بیشتر از 0 شد یا lazy list item offsetش بیشتر از 24 تا شد 24 با پیکسل رنگ بک‌گراند تغییر کنه. واسه این هم پیشنهاد داده که از درایو استیت آف استفاده کنم واسه اینکه تغییراتش زیاده و باعث ریکامپوزیشن بیش از اندازه میشه، مشکلات پرفورمنسی میاد. واسه این is overlapped استفاده میکنم. حالا by remember derived state of derived state of خودش یه دونه لامبدا میگیره. is overlapped اگه آره نشوند. حالا تستش کنیم ببینیم کار میکنه یا نه. خب فکر کنم این بخش دیگه لازم نیست فعلا، من میتونم ببندم. فقط توی اندروید استودیو باگ ندیده بودیم که اینم دیدیم. چی بگم. خب وقتی این تغییر میدیم آره دقیقا رنگش خاکستری میگیره، فقط از قسمت بالا خاکستریاش میمونه، نمیگیره به طور کامل. فکر کنم به خاطر این ورتیکال هیل باتون باشه، به خاطر همین به جای اینکه مودیفایر رو تنها به کارت تاپ بار اعمال کنم بهتره به باکس اعمالش کنم یا به مودیفایر
پارنتش. همین کار رو هم بهتر بود واسه توی پروداکت اسکرین هم انجامش میدادم. به جای اینکه بیام به تاپ بار اعمالش کنم یا به نود والدش اعمالش میکنم. و تمام. حالا این اول چک کنیم ببینیم درست میشه. مشکلی ایجاد نمیکنه. درسته. اینو ببندم، بعد این رو هم تست کنم. کار امروز تمامه. فکر کنم توی بیلد کردن مشکل داره. ببینم دوباره ریبیلدش کنم درست میشه یا نه. بله، بعد ریبیلد درست کار میکنه. اون قسمت بالا سفید مونده بودم خاکستری رنگ میکنه. خب کارای این صفحه هم تمام شد خوشبختانه، به جز این مورد هیل باتن که واسه اونم دفعه بعد روش کار میکنم. واسه امروز تقریبا صفحه رو تکمیل کردم. بازم ممنونم تا اینجا همراه بودین. امیدوارم کاری کرده باشم که یاد گرفته باشین. ممنون از همراهیتون. فعلا خداحافظ.